سلام علیکم. خواهر خوشگل‌تر از پرنسس هم نمیدونم از چی ترسیده. اومدم هنرنمایی کنم پدر جنایی که مزاحم ناموس من شدن رو در بیارم. با همکاری استاد اعظم چبران نمچو بردیم زیر بالشت پرنسس قایم کنیم تا فردا صبح جنا خودشونو تسلیم کنن و برن توی نمچا. خط و نشون چشیدم برای جنا تا بفهمم مزاحم ناموس اولدوز شدن عواقبش چیه. پرنسس خوابید و فرداش پا شدیم برای تارمار اجنه خرابکار اقدام کردیم. اول فصل که من اینو بلد نبودم، از یه بلاجری توی اینستاگرام یاد گرفتم. ماهیتابه تلفن اصلی بچسبمونو گذاشتم روی گاز داغ بشه، نمکو با آب قاطی کردم. اگه جنا گلو درد داشتن با این گرگره کنن. بعد پرنسس رو نشوندم زمین و یه چادر جلجلی سرش کشیدم. عشق و علاقم به پرنسس خوشگل کاملا قابل دیدنه.